سلام دوستان عزیزم، حالتون چطوره؟ حالتون خوبه؟ امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. امروز هوای آنتالیا از صبح یه مقدار بادی بود، بعد تا به 1 ساعت پیش بعد هوا خوب شد و الانم خوبه، گرم نیست، خنک هوا. بعد دیگه من امروز گفتم دوباره هوس کردم یه نون درست کنم. نون با آب اسفناج میخوام، یعنی به جای آب معمولی میخوام آب اسفناج بریزم. میخوام ببینم چجوری میشه. اصلا نون خیلی وقتی درست میکنی بوی نون تو خونه میپیچه، خیلی خوبه. یعنی چجوری بگم، روی روحیه آدم خیلی تاثیر میذاره، خیلی خوبه. پیشنهاد میکنم حتما شما هم درست کنین. حالا اگر نون اسفناج هم درست نمیکنین، نون معمولی رو گاهگداری درست کنین. مخصوصا اونایی که رژیم دارن، دوست دارن که نونای رژیمی مصرف کنن، خیلی خوبه. با آرد سبوسدار یا با آرد گندم کامل میتونن درست کنن. به جای روغنای معمولی روغن زیتون بریزن، چون از بیرون که خرید میکنیم نمیدونیم توش چه نوع روغنی استفاده میشه. وقتی که خودمون درست میکنیم خب میدونیم که توی نون چه چیزایی ریختیم، به چه صورتی طبخ شده، از نظر بهداشتی، از همه نظر میدونیم که چی درست کردیم. و همین خاطر من سعی خودم میکنم که بیشتر اوقات نون رو خودم درست کنم و کیک ها رو خودم درست کنم، نون ها رو خودم درست کنم، شیرینی های متفاوت. چون اینجا نه شیرینی هاشون به درد ما ایرانی ها میخوره، نه کیک هاشون اصلا مزه مال ایران رو نمیده. اینجا ما خودمون درست میکنیم به سبک ایرانی، خیلی هم خوبه. پیشنهاد میکنم شما هم درست کنین، لذت ببرین. دوست دارم که همراه من باشین. بریم که نون رو درست کنیم. نون با آب اسفناج میخوام درست کنم. من از قبل دستمو شستم تمیز و آردم هم 0.5 کیلو از آرد سبوسدار الک کردم توی این کاسه. این چیز خمیر مایه خیس رو نمیدونم ایرانم دارن یا نه. شما میتونید از خمیر مایه خشکم استفاده کنید. به هر حال هر دوش فوریه. اونایی که ترکیه زندگی میکنم میدونن من از این استفاده میکنم. خمیر مایه رو میریزم تو این زن خوبش میکنم. من 10 گرم زدم خمیر مایه خیس رو. شما میتونید بیشتر بزنید. روش مثلا 13-14 گرم بزنین کافیه. از شکر قهوه‌ای من استفاده میکنم، چون رژیمی دوست دارم. برای ورمدنش یه قاشق شکر میزنم. اینجوری با دستم قاطی میکنم. یه قاشق چایخوری هم نمک میزنم، ولی روی آرد میپاچم. سعی میکنم که روی خمیر مایه‌ام نریزه. من میخوام نون حجیم درست کنم، به خاطر همین از قالب استفاده میکنم که بعدا بتونم دورش بزنم. بعد به خاطر اینکه یه وقت باد میاد برگ توش رو میندازه، من توش برگ رو قطعه میذاشتم. خودم من میذاشتم اسفناج رو پختم، بعد آبش رو گرفتم. خود اسفناج رو میتونید ماست و اینا یا نرگس بعد آبش هم اینجوری هم میتونید که بزنید. تیکه هایی از اسفناج هم توش باشه مشکلی نداره. اونجا که این خمیر من به دست می نشسته، یعنی چیز نشه، دلیل اسفناج آهن داره و
متفاوته. بعضی آردا آب بیشتری رو به خودشون میگیرن، بعضی از آردا نه، آب کمتری رو جذب خودشون. اول هواشو میزنیم. دو قاشق هم روغن زیتون گفته بودم بزنیم، تو این مرحله بزنیم. کارمون روغن میریزیم. بعد اون که تو کاسه جمع شد به ما برز میده. خیلی آروم، خیلی فشار نیاریم به خمیر. وقتی به دستتون میچسبید کمان روغن بریزیم، مشکل نداره. انقدر اینو ماساژ بدین که گلوتنش آزاد شه. انقدر ماساژ میدین که این ورز میدین که این گلوتنش آزاد شه و دیگه نمیچسبه. نون درست کردن خیلی راحت تر از غذا درست کردنه به نظر من که اینجوریم راحته برام. خب حالا اینا میذاریم توی کاسه، یکم هم روغن میریزیم. خیلی راحته. ببین برمیگرده به سمت خودتون. این یعنی خوب ورز داده شده. 10 دقیقه بیشتر زمانتون نمیگیره برای ورز دادن. میذاریم تو گوشه آشپزخونه به مدت 1 ساعت تا ور بیاد. ببینیم چطور شد چونه هامون و خمیرمون. به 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 چه پفی کرده. ببینین چقدر پف کرده. الان من رومال میکنم. میتونین رومالم نکنین، همینجوری بذارین. رومال کنین طلایی تر میشه. شیر و زرده تخم مرغ. رومال میکنیم زرده تخم مرغ و شیر. خیلی قشنگ پف کرده خمیرمون. 40 دقیقه بعدی رو، نیم ساعت تا 40 دقیقه بستگی به خمیرتون داره. من روش سیاه دونه میریزم برای خوشگلی. فرتون هم از 1 رو قبل گرم کرده باشین روی 180 درجه. طبقه وسط میذاریم. به مدت 20 دقیقه باز سر میزنیم ببینین چجوریه نونتون. بچه‌ها این از نونمون آماده شد. زیاد خنک نشده ولی من حالا ببرم ببینم چجوریه.
کاملا داغه، ببین بخار در میاد. اینم از این نونه ما، ببینید. خب اینم از این نونمون. درست کنیم در کنار خانواده لذتشو ببریم. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای مهربان می سپارم.